جاده موسوم به بزرگراه آسیا قرار بود در مسیر خود در ایالت کارن کشور میانمار یا برمه به پیشبرد بازرگانی محلی و بین‌المللی در آن منطقه کمک کند، اما در کنار آن برای مردمی که در مسیر بزرگراه سکونت دارند این جاده مشکلاتی هم به همراه آورده. خبرنگار صدای آمریکا گزارشی تهیه کرده از همین موضوع. احداث این جاده برای ساکنان ایالت کارن اشکا و لبخندهایی به همراه آورد. جاده آسفالتی بزرگراه آسیا جایگزین یک جاده ناهموار و خطرناک کوهستانی شده و زمان مسافرت را هم کوتاه‌تر کرده. اما هزینه آن محدود به عوارضی که مسافران باید در طول جاده بپردازند نمی‌شود. بسیاری از زمینداران میگویند دولت سرشان کلاه گذاشته. یکی از آنها که نخواست هویتش فاش شود گفت نقشه‌برداران مساحت زمینش را چند هکتار کمتر نوشتند و آن را به بهای اندک از چنگش درآوردند. از مامور دولت خواستم با من بیاد و زمینم رو دقیقاً اندازه‌گیری کنه، ولی اون گفت پولی که بهم دادن زیاد هم هست. به زور ازم موافقت گرفت و گفت که حق ندارم روی اینترنت راجع به این قضیه پست بذارم. خیلی از مغازه‌داران شهر تایاگون از برنامه توسعه بزرگراه غافلگیر شدند. دولت توی ده ما یه تابلو نصب کرده که روش نوشته بعضی از املاک ما مال دولته، ولی اینها مال ماست. از قدیم اینجا زندگی می‌کردیم. از کجا باید می‌فهمیدیم که این اموال دولته؟ به تدریج و با پیشرفت طرح‌های ساخت و ساز در این منطقه که بیش از 6 دهه درگیر جنگ بوده، ثبات هرچه شکننده‌تر می‌شود. فرقه‌های مختلفی از ارتش قومی کارن سرزمینی را که بزرگراه جدید از آن می‌گذرد کنترل می‌کنند و مشوق‌های دولتی هنوز زیر سوال است. همه دلشون می‌خواد صلح باشه و مردم در امنیت از این جاده‌ها عبور کنند. دیگه نمی‌خوایم جنگ و درگیری باشه، ولی باید مواظب امنیت خودمون باشیم. برای همین باید اسلحه داشته باشیم. در حالی که طرح‌های توسعه در میانمار جلوتر از صلح حرکت می‌کند، خیلی‌ها منتظرند تا مزایایی را که به آنها وعده داده شده ببینند. گزارش صدای آمریکا.